سلام به شما عزیزان و همراهان چنل دکتر جاوید. در این ویدیو میخوام در مورد مشکلات معده صحبت بکنم. ریفلکس اسید، ورم معده، میکروب معده یا هلیکوباکتر و سنگینی و سوء هاضمه. این موضوعیه که خیلی‌ها بهش مبتلا هستن و روش‌های ساده‌ای هستش که شما میتونید مشکلات معده‌تون رو برطرف کنید. فقط کافیه که از این دستورالعمل‌هایی که میگم خدمتتون در منزل استفاده بکنید. ظرف مدت کوتاهی مشکلات معده شما رفع خواهد شد. برخلاف همه ویدیوهای قبلیم میخوام در این ویدیو برعکس عمل بکنم، یعنی اول بپردازم به درمان بیماری های معده، چون روش مشترکی دارم برای همه بیماری های معده که در 2 هفته همشون برطرف میشه و نتیجه تجربیات حدود 18 سال خودم رو در این چند دقیقه میخوام در ابتدا خدمت شما بگم و بعد بپردازم به علت بیماری های معده و اینکه چه کاری انجام بدید که اصلا معدتون دچار مشکل نشه و ریشه یابی بکنید و کاملا برطرف بکنید. بنابراین در ابتدا میخوام در مورد ریفلکس اسید یا ترش کردن صحبت بکنم. اگر زخم معده دارید، اگر میکروب معده دارید یا هلیکوباکتر دارید، اگر دچار سوء هاضمه میشید، یعنی وقتی غذا رو میخورید احساس سنگینی سر دل دارید و خوب غذا رو هضم نمیکنید و حتی اگر یبوست دارید و یا اینکه دچار نفخ و باد معده هستید، این روش رو به مدت 3 روز انجام بدید. روز اول معده خودتون رو کاملا روده و معده رو تخلیه بکنید به وسیله یک روغن کرچک یا دمنوشی که روده ها رو کاملا تخلیه بکنه، یا چند عدد هویج پخته رو میل بکنید که روده ها تخلیه بشه، یا اینکه کیوی مصرف بکنید به تعداد زیادی، و یا اینکه از جوشانده گل محمدی و برگ سنا استفاده بکنید. بعد از اینکه روده ها تخلیه شد، روز اول فقط آب و عسل مصرف بکنید. هیچ ماده غذایی دیگه استفاده نفرمایید عزیزان. عسل طبیعی رو باید تهیه بکنید و آب بدون کلور این خیلی مهم هست. و عزیزانی که حتی زخم معده داشتن، با این روش فقط طول دوره درمانشون افزایش پیدا میکنه. یعنی مثلا به جای 2 روز 3 روز تبدیل میشه به حدوداً 3 هفته، 2 الی 3 هفته که من زخم معده داشتم، بیماری که زخم معدهش اندازه یک سکه بود حدوداً که درمان شد. با همین روش که خدمت شما میگم، ترشی، نفخ معده و اینها هم که به راحتی تو همین 3 روز درمان میشن. پس روده ها رو تخلیه میکنید، بعد هیچ ماده غذایی دیگه مصرف نمیکنید بجز آب و عسل، رژیم شربت عسل یا آب و عسل رو مصرف میکنید و روزانه بین 10 تا 15 لیوان آب به همراه 1 لیوان آب، 1 قاشق عسل، چند قطره هم آب لیمو ترش تازه. در طی این 1 شبانه روز الی 3 شبانه روز بستگی به میزان مشکل شما داره عزیزان. ببینید معده ما نیازی به دارو ندارد. معده خودش سیستم ترمیم داره، سیستم ترمیم بسیار قوی داره عزیزان. همونطور که پوست دست شما وقتی زخم میشه خودشو ترمیم میکنه، کلا اصلا شما باورتون نمیشه زخمی که خیلی آزردگی شدیدی روی پوست ایجاد شده چطوری خودشو بازسازی میکنه مثل روز اول. معده هم دقیقاً خودشو بازسازی میکنه. شما فقط بهش اجازه بدید و هیچ ماده غذایی واردش نکنید و برای تامین انرژی خودتون هم از آب و عسل استفاده بکنید. عسل دوست معده هست. عسل یک خاصیت آنتی باکتریال داره و میکروب های اضافی رو از بین میبره، و آب بدون کلور. و در طی این 3 روز شما از جوشانده نعنا استفاده بکنید یا عرق نعنا استفاده بفرمایید. اگر شیرین بیان هم بود بسیار خوبه. گیاهی هست به نام شیرین بیان، میتونید جوشاندهش رو استفاده بکنید. ریشه شیرین بیان رو استفاده بفرمایید در طول این 3 روز. خصوصا کسانی که میکروب معده دارن، شیرین بیان اثر آنتی باکتریال بسیار خوبی داره. و عزیزانی که مشکلاتی مثل سوء هاضمه و اینها هم دارن، این باعث میشه که معده خودش رو ریکاوری و بازسازی میکنه. پس 3 شبانه روز هیچ ماده غذایی مصرف نکنید بجز شربت عسل. عرق نعنا رو در صبح هنگام و شب هنگام میتونید میل بکنید. میتونید بارهنگ رو هم که یکی از داروهای معروف طب سنتی هست، میتونید تو عرق نعنا بجوشونید یه مقداری و 1 قاشق بارهنگ رو توی 1 لیوان عرق نعنا با کمی عسل میل بکنید. بنابراین 3 شبانه روز خالی بودن معده و خالی نگه داشتن معده کمک میکنه به برطرف کردن خیلی از مشکلات معده. فقط کسانی که
دچار میکروب معده هستن و زخم معده پیدا کردن، یعنی سوزش هایی دارن و یا اثبات شده براشون که زخم معده دارن، اینها بعد از 3 روز باید 2 هفته بعد هم فرآورده‌های حیوانی استفاده نکنن، گوشتی، لبنی اینا استفاده نکنن، فقط غذاهای گیاهی مصرف بکنن و با همین روش این زخم معده ترمیم میشه عزیزان و این نتیجه تجربیات چندین ساله بنده هست، در اختیار شما قرار میدم. و این بخش اولم که بهترین دارو، بهترین سبک و بهترین درمان برای تمام بیماری های معده فقط نخوردنه، فقط پرهیزه و فقط رساندن آب و عسل به معده است و تمام. شما با بیماری های معده میتونید در واقع خداحافظی کنید. قبل از اینکه ادامه ویدیو رو ببینیم عزیزان، کامنت های شما باعث میشه که این ویدیو رو به افراد بیشتری نشون میده. ممنون میشم از کامنت های پرمهر و محبت شما از سر تا سر جهان. متشکرم. این روش رو داشته باشید. نتیجه گرفتید هر زمانی در طول سال دیدید مشکل معده دارید، به معده‌تون فقط استراحت بدید، یعنی استراحت به معده بدید. با همین روش عسل خوب و طبیعی تهیه بفرمایید با آب بدون کلر، آبی که از چشمه باشه یا آب جایی که کلر نداشته باشه تهیه بکنید و شربت عسل استفاده بکنید. میبینید با 1 شبانه روز با دوباره معده‌تون برمیگرده. عزیزان بعضی وقت هستش که معده دچار شلی و دچار یک در واقع در اصطلاح طب سینوی سردی شده، خصوصا در بچه‌ها خیلی اتفاق میفته. میبینید دلدردهایی میشن در اثر خوردن سردیجات، نارنگی، مرکبات زیاد میخورن، دلدرد میشن. یکی این که گرمی میتونید بهشون بدید مثل خرما و عسل و دارچین و اینها برای معده خوبه. یکی هم این که از روی پوست قسمت معده رو با روغن سیاهدانه چرب بفرمایید، آرام چرب بکنید. این کمک میکنه به هم سفتی عضلات معده، هم در واقع گرمای موضعی ایجاد میکنه و موارد سوء هاضمه رو هم برطرف میکنه. حتی برای یبوست هم خوبه و میتونید در ناف هم چند قطره‌ای روغن بچکانید که اثر بسیار بسیار مفیدی داره که من در ویدیوی شگفتی‌های روغن در ناف مفصل به این موضوع پرداختم. در بچهای کوچیک که دچار قولنج میشن، دچار دل درد میشن، روغن مالی ناف رو حتما مد نظر داشته باشید. حالا میخوایم بپردازیم به اینکه چه روش‌هایی رو انجام بدیم که دچار بیماری‌های معده نشیم و اصلا معده چقدر مهمه و اینکه آیا بیماری‌های دیگه هم با معده مرتبط هست یا نه و اینکه ما واقعا چیکار بکنیم که معده خوب و قوی داشته باشیم. چون معده عزیزان مرکز تمام بیماری‌های بدن ماست و تمام بیماری‌های ما شروعش از معده است. اینو من به جرئت خدمت شما عرض می‌کنم، چرا که به تجربه بهش رسیدم و به شما هم اثبات میکنم که در واقع این یک واقعیت هست و معده بسیار مؤثر، عضو بسیار مؤثری هست در تمام بیماری ها، حتی بیماری هایی که شما اصلا فکرشو نمیکنید. حتی زانو درد شما، حتی کمر درد شما به معده شما ربط داره، حتی آرتروز، بیماری های روماتیسمی، استخوانی. چرا؟ به خاطر که وقتی اسید زیادی ترشح میشه بدن شما اسیدی میشه، اسید روی استخوان ها تاثیر میذاره، رو مفاصل تاثیر میذاره و باعث این بیماری ها میشه. وقتی شما دچار مشکلات پوستی هستید، وقتی شما دچار گودی زیر چشم و تیرگی زیر چشم هستید، به خاطر خلط مزاحمی هست که در معده وجود داره. وقتی که معده پاکسازی میشه میبینید صورت شما شفافتر میشه و صورت در واقع صافتر و زیباتری پیدا میکنید. بیماری های متعدد عزیزان، حتی بیماری های مثل عفونت ها، حتی نازایی، بیماری هایی که در واقع شما اصلا فکرشو نمی‌کنید با معده در ارتباطه. زمانی که رطوبت معده زیاده، زمانی که اسید زیادی ترشح میشه، این تغییر پی اچی که به بدن میده باعث نازایی میشه. زمانی که فردی اسید معده کمی داشته باشه و ضعف معده داشته باشه، نتونه مواد غذایی رو، ریزمغذی ها رو، ویتامین ها رو، املاح رو از دل مواد غذایی هضم بکنه و تجزیه بکنه و در بیاره، این در واقع بدنش دچار یک سوء تغذیه میشه. میبینید فرد دچار کمخونی شده، فرد دچار حواس پرتی میشه، فرد دچار حتی بیماری های مغزی میشه. چرا؟ چون نتونسته اون ویتامین های مورد نیاز رو در بیاره، چون در واقع معده‌اش ضعیف بوده، نتونسته خوب هضم بکنه و مواد غذایی رو استخراج بکنه، اون ویتامین ها رو از دل مواد غذایی بکشه بیرون و برسونه به اندام ها. به خاطر همین افرادی که عصبی هستن
مشکل معده دارن، افرادی که بیخوابی و بدخوابی دارن مشکل معده دارن. اول هر بیماری که به من مراجعه میکنه عزیزان، این تجربه 18 ساله منه، هر بیماری که به من مراجعه میکنه من اول روی معدهش کار میکنم. تعجب میکنه، میگه که آی دکتر من برای مثلا مشکل چشم اومدم پیش شما. من میگم که معدت باید درست عمل بکنه. چرا؟ چون وقتی که خوب عمل نکنه شما نمیتونی ویتامین آی خوبی رو جذب بکنی و به بدنت برسونی. زمانی که شما نتونی ویتامین دی مناسبی رو جذب بکنی، زمانی که نتونی آهن، کلسیم، فسفر، پتاسیم و انواع املاح رو از تو دل مواد غذایی بکشی بیرون، شما دچار مشکلات بعدی خواهی شد. بنابراین ما برای تمام بیماری ها اول به پاکسازی معده میپردازیم. مشکلات معده عزیزان از کجا ایجاد میشه؟ منشأ مشکلات معده چیست؟ چند تا منشأ داره. یک، رعایت نکردن آداب غذا. بله، آداب غذا خوردن. اکثرا بلد نیستیم تایم غذا خوردن رو یک تایم مقدس بدونیم و تایم غذا خوردن تایم بسیار بسیار مهمی است. مورد دوم، علت بیماری های معده نوع غذا هاست. غذاهایی که اسیدی هستن، غذاهایی که افراط تفرید در واقع غذاهای صنعتی میکنیم، غذاهای مثل نوشابه‌جات، غذاهای نوشابه‌های گازدار و موادی که معده رو اذیت میکنن. علت بعدی مشکلات معده بحث استرس ها و تنش های روزانه هست که استرس باعث ترشح بیش از حد اسید میشه در طول شبانه روز. علت بعدی مشکلات معده توجه نکردن به درجه دمایی هست که اون ماده غذایی داره. بعضی وقت میبینید که شما غذای بیش از حد داغ مصرف میکنید، آب جوش، چای داغ میخورید، این باعث رقیق شدن اون مخاط معده و آسیب زدن اسید به جدار معده میشه. بعضی وقت هستش که غذای بسیار سرد مصرف میکنید و این باعث تقلیز اون مخاط میشه و اون هم آسیب میزنه. غذایی که ما میخوایم بخوریم، نوشیدنی که میخوایم بخوریم، یه دمای متعادلی داشته باشه. علت بعدی مشکلات معده هم عزیزان مربوط میشه به پرخوری و رعایت نکردن فاصله بین غذا و خواب هست. ما زمانی که غذا میخوریم باید اجازه بدیم غذا در معده ما هضم بشه، بعد بخوابیم. زمانی که خواب هستیم عزیزان روده های ما کار میکنه ولی معده ما وارد فاز استراحت میشه. بنابراین باید یه تایمی رو بین خواب و غذا خوردنمون بذاریم، فاصله بدیم. بلا فاصله بعد از غذا خوردن باعث مشکلات معده خواهد شد. حالا میخوایم توضیح بدیم در مورد آداب غذا خوردن. مگه غذا خوردن آداب داره؟ بله عزیزان، من یادمه زمانی که بچه بودم فیلم‌ها رو نگاه می‌کردم، بعضی از فیلم‌های که نمیدونم کدوم کشورها بودن که یک احترام خاصی به غذا و سفره قائل بودن، میشستن دستاشون رو تو هم گره میدادن، دعا میکردن، شکرگزاری میکردن و دور یک میزی نشسته بودن، با یک روحیه جمعی تمرکز میگرفتن، آرامش رو بر خودشون برقرار میکردن، یک با همون زبان خارجی خودشون، حالا من یادم نیست دقیقاً، دعایی میخوندن و شکرگزاری میکردن و بعد غذا رو میخوردن. این خیلی مهمه. ببینید عزیزان، زمانی که ما میخوایم غذا بخوریم، ما تایم غذا خوردنمون یه تایم مقدسی هست. این تایم رو جدا بکنیم از فضای زندگیمون، از فضای مجازی، جدا بکنیم از فضای حقیقی، جدا بکنیم از تلویزیون، جدا بکنیم از استرس ها و کلا مثلا اگر 3 تا نیم ساعت برای خودمون در طول شبانه روز بکشیم بیرون و اینو بیاریم جزو تایم ریلکسیشن و تایم آرامش و تایم مقدسی قرار بدیم. زمانی که ما میخوایم غذا بخوریم باید از اون آشپز، مادرمون یا همسرمون تشکر کنیم، از اون کسی که غذا رو تهیه کرده. درسته ما پول دادیم ولی پولو که اسکناسو که نمیتونیم بخوریم، دلارو که نمیتونیم بخوریم، باید نونوا بپزه. در ذهن خودمون کشاورز، نونوا و اون دامداری که اون گوشت رو تهیه کرده و اینها رو یه لحظه در ذهن خودمون مروری بکنیم، تشکری بکنیم از همه عالم هستی، از خاک، از گیاه و از خالق این عالم هستی و از کائنات. در ذهن خودمون تشکر بکنیم. این باعث انرژی دادن به ماده غذایی میشه و مواد غذایی هوشمندن، این انرژی رو میگیرن و شما در واقع وقتی که غذا رو میخوای بخورید داری یک ماده ای رو میخوری که این ماده سرشار از انرژیه و این انرژی دوباره به بدن شما برمیگرده و باعث میبینید این غذایی که با یک حس تمرکز خورده روی معده شما اثر مثبتی داره، رو وجودتون اثر مثبتی گذاشته. و اینجا
خیلی مهمه. این قانون شوک‌گذاری قبل از غذا که میگم جزو آداب غذا هست، اینو رعایت بکنیم. تنش‌ها رو همه رو بذاریم کنار. با دوستانمون، با خانوادهمون وقتی که میخوایم سر سفره بشینیم، سعی بکنیم که با یک حس مهربانی و حس محبتی شروع کنیم به غذا خوردن. این جزء مهمترین آداب غذا هست به نظر بنده، که کمک میکنه به ترشح بهتر آنزیم‌های گوارشی، کمک میکنه به تعادل دادن به وضعیت معده و کمک میکنه به هضم غذا. و غذا رو هم آرام آرام خوب بجویم. هیچ گونه عجله‌ای در تایم غذا خوردن نباید باشه، هیچ گونه استرسی نباید باشه و اون تایم رو فکر کنید هیچ اتفاقی در دنیا نمیفته و هیچ کسی وجود نداره غیر از شما و اون غذایی که هست و اون خانواده‌تون. مثل اون دکتر ارنستی که در یه جزیره بود و هیچ کسی اونجا نبود، شما فکر کنید همچه حسی دارین، در یه جزیره هستید، هیچکی نیستید، آرام هست و میخواین غذا بخورین. این حس مهمترین حسی هستش که میتونه برای معده شما در واقع و کل سیستم فیزیولوژی شما اثر مثبت داشته باشه. مرحله بعد، زمانی که میخواین غذا رو بخورید، خوب جویدنه که بهترین دارو برای معده در دهان تولید میشه. اینو خیلی جدی بگیرید و سعی بکنید به تعداد دندان هاتون حداقل غذا رو بجوید، یعنی 32 بار غذا رو بجوید، حالا غذاهایی که سفت‌تر هست. و توصیه البته به 2 برابر تعداد دندان ها میشه، به 64 بار جویدن، که خب چون معمولا این کارو نمیکنن، حداقل 32 بار رو آدم باید بجوه. مورد بعد از آن، سعی بکنیم که به غذا انرژی بدیم، به غذایی که میخوریم دید مثبتی داشته باشیم. بگیم این ماده غذایی، تو اگه نباشی منم نیستم، من حیاتم وابسته به تو هست، بنابراین من میخوام از تو تشکر بکنم. بنابراین با یک حس خوبی نسبت به اون ماده غذایی، و اینو بدونید که غذا هر چند ساده باشه، حتی اگر نون و سبزی هم شما میخواید مصرف بکنید، همون هم دارای ارزش غذایی هست. اون ماده غذایی رو در واقع سرشار از انرژیش بکنید، باهاش ارتباط برقرار بکنید، نگاه بهش بکنید، لمسش بکنید. انرژی از سر انگشتان، نوک انگشتان انسانی که از محل‌های سرشار از انرژی رو بدید به ماده غذایی. ماده غذایی رو ببویید، ببینید، لمس بکنید و انرژی بهش بدید و بعد میل بکنید. این کمک میکنه به معده. شما زمانی که غذایی رو با دست میخورید، امتحان بفرمایید، میبینید که اصلا احساس سنگینی بعدش نخواهید داشت. خصوصا برای کسانی که سوء هاضمه دارن، من توصیه میکنم که اکثر غذاهاشون رو سعی کنن با دست بخورن. مورد بعد از آن، قبل غذا کمی نمک بچشید. نمک ارگانیک، ویدیوی نمک رو گذاشتم، گفتم چه نمکی. نمک هست و نمک طعام هست، نمک خوراکی هست و بقیه NaCl و نمک‌های خوراکی نیستن اصلا. اینو حتما ببینید. نمک ارگانیک مصرف کنید. بعد غذا هم اگر این ترکیب نمک، سماق و آویشن، اینو رو پودر بفرمایید، با هم میکس بکنید، بعد غذا مقداری از این بچشید، شما تا آخر عمر هیچ گونه مشکل معده به لطف خدا براتون پیش نخواهد اومد. اینو در برنامه‌تون داشته باشید. همراه غذا آب نخورید. آب رو اگر میخواید نیم ساعت قبل غذا میل بکنید که دچار آتش نشید، و اگر خیلی حرارت بدنتون بالا هست، همراه غذا کمی لیمو ترش میتونید استفاده بکنید. و بعد از غذا بهتره که اگر هم میخواید آب بخورید، در حد 1 جرعه‌ای که فقط مسیر گلوتون رو تمیز بکنه، و بهتره که تا 1.5 ساعت بعد غذا آبی ننوشید. مورد بعد که باعث مشکلات معده میشه عزیزان، مصرف زیاد چای هست. چای وقتی که به صورت دارویی مصرف بشه، بله خواص داره، قهوه، نسکافه خواص دارن، ولی نه به عنوان نوشیدنی روزمره. و اینکه ما هر روز چندین لیوان چای و قهوه بخوریم، این واقعا افراط هست و باید سعی کنیم از دمنوش‌های متعددی استفاده بکنیم. این همه نوشیدنی‌های متعددی در این عالم هستی، در این طبیعت زیبا وجود داره، انواع دمنوش‌ها برای اعصاب، پادرد، و سعی کنیم متنوع استفاده کنیم. من مخالف چای و قهوه نیستم، اونا رو به عنوان یک دارو میپذیرم، ولی نه به عنوان یک نوشیدنی مفرح و در همه جا، نه به هیچ عنوان. یه روز زعفران دم کنید، یه روز نعنا بخورید، یه روز بهلیمو میل بفرمایید، یه روز بهار نارنج، یه روز دارچین، یه روز گلگاو زبان، و سعی کنید یک کلکسیونی در واقع از دمنوش‌ها در منزل خودتون داشته باشید و بسته به شرایطتون از این نوشیدنی‌ها میل بفرمایید. بنابراین این رو هم حذف کنید. مورد بعدی که برای معده بسیار مضر هست، بحث شکر سفید هست که شکر سفید باعث میشه عفونت معده رو زیاد کنه، میکروب ها تکثیر پیدا میکنن با وجود شکر، و شکلات
و شیرینیجات، اینو با شیرینی‌ها و قندهای طبیعی جایگزین کنید که در ویدیوی مربوط به قندهای سالم اشاره کردم. از خرما، توت خشک، عسل، انجیر استفاده بکنید. حتی برای پخت شیرینی هاتون هم میتونید از انگبین ها استفاده بکنید، از شیره ها استفاده بکنید برای شیرین کنندگی شیرینیجات خودتون. عزیزان، علت بعدی مشکلات معده ما مربوط میشه به استرس ها و تنش های فکری که جزوی از زندگی ها شده. اینو باید بپذیریم و سعی بکنیم که در واقع با این کنار بیاییم و با این مسئله بدونیم زندگی ها سخت هست و بدونیم که در واقع دنیای سختی داریم. تمام افراد 8 میلیارد اگر آدم روی کره زمین هستن، همشون مشکل دارن. هیچ کسی بدون مشکل نیست، هیچ کسی بدون مسئله و دغدغه نیست و همه باعث اینا رو به عنوان یک مسئله ریاضی حلش بکنیم و سعی بکنیم که بچه‌هامون رو اینجوری بار بیاریم که زندگی پر از مسائل و مشکلاتی هست، اینا رو ما باید حل بکنیم و در واقع جزء لاینفک زندگی ما هست، طبیعی هست. فقط آداب برخوردش رو باید یاد بگیریم و اینکه فکرمون رو چطوری مدیریت بکنیم خیلی مهمه. و این موضوع هم من توصیه‌ام چنل های پروفسور دانش خودم خیلی استفاده کردم، از راهکارهای اصولی برای آرام کردن ذهن میدن. میتونید مراجعه بفرمایید و استفاده بکنید و نتیجهش هم باز به ما اعلام کنید. ممنون میشم. عزیزان، من در عمان در خدمت شما هستم، در شهر زیبای مسقط. برای ویزیت حضوری خواستین تشریف بیارید، با لینکی که در دیسکریپشن قرار دادیم میتونید هماهنگ بفرمایید و تشریف بیارید. بنده و تیمم در خدمت شما هستیم. عزیزان، اگر این سبک ویدیو رو میپسندید که ما درمان شده ها رو بیاریم داخل ویدیو، صوتاشون یا تصاویرشون یا ویدیوهاشون رو بیاریم و من بیشتر صوتم رو روی ویدیو پخش بکنم و همراه ادیت، کامنت بفرمایید که ما تیممون در خدمت شما باشم با این روش ادامه بدیم. تشکر میکنم از کامنت های خوب شما و نظراتتون. متشکرم که با من همراه بودید. امیدوارم که این مطالب به دردتون بخوره. خدا یار و نگهدار.